روز از زلزله شهر سیسخت، روزی که مردم و ادارات خدمترسان در حال آواربرداری هستند. و حالا با حضور رئیس بسیج مستضعفین کشور در سیسخت، آواربرداری و امداد رسانی با سرعت بیشتری قرار است که انجام بگیرد. کلیه امکانات امدادی سپاه آمد به شهرستان. در مراحل اول امکانات درمانی و اورژانسی و بلافاصله سایر اقدامات آغاز شد. ما دستگاه مهندسیمون هم از بنیاد تعاون بسیج هم لشکر عملیاتی 48 فت آماده هستند تو منطقه به محضی که ارزیابی ها انجام بشه و شرایط آماده بشه برای آواربرداری کمک کنیم آواربرداری انجام بشه. ولی با توجه به سرسیر بودن این منطقه بارش ها در راه هند و مردم زلزله زده خواسته هایی نیز دارند. ما انتظار داریم چون امشب برف بارون میباره هر چیزی در پتو و چادر به دستشون برسن. چادر جوابگوی بارندگی نیست. ما الان امشب بارندگی داریم به مدت 3 روز. سرپناهمونه هر چی زیتر درست کنن که ما واقعا منی سرما مشکل چی خمو خانواده مو درسانه بود. خدا فقط ما یه دعای داره میکنیم سی سپا خدا عبد بس کمیتشون کنه خدا عبد بس دست ما نکمیتشون کنه. اما در این بین خدمت رسانی همچنان ادامه دارد و به گفته مسئولین تا ساخت و بازسازی مجدد همه شهر در کنار مردم هستند. و این قول رو میدیم که 100% در خدمت مردم عزیز هستیم تا زمانی که نیاز دارن. ما هستیم به این استعدادی که الان اینجا قرار گرفتن، علاوه بر اون اگر نیاز داشتن به هر میزان همکار ما آمادگی داریم که این شهرستان رو تقویت بکنیم، استان رو تقویت بکنیم، چه مادی چه معنوی، انشالله بلکه بتونن ماموریت رو به نحو احسن انجام بدن. پس از گذشت 5 روز از زلزله در شهرستان دنا، مردم این شهرستان انتظار دارن که مسئولین و متولیان هرچه زودتر وعده های خود را اجرایی و عملیاتی کنند.